امشب در 24 آمریکا میگه از پیشرفت حملات علیه جمهوری اسلامی راضیه. They are trying to hold the world hostage. They are attacking their neighbors. They are attacking neighboring countries, their energy infrastructure, their civilian population. They're attacking. مارکو روبیو میگه با پایان مأموریت آمریکا در ایران جهان جای امن‌تری میشه. مراکز نظامی و امنیتی در نقاط مختلف ایران زیر ضربات شدید هوایی. اسرائیل میگه حملات برای تضعیف توان موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی ادامه داره. و حمایت رئیس جمهوری آمریکا از بازیکنان معترض تیم ملی فوتبال زنان ایران. ترامپ بعد از صحبت با نخست وزیر استرالیا گفته 5 نفر تحت حمایت قرار گرفتند و بقیه در راهند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش دونالد ترامپ گفت انتخاب مجتبی خامنه‌ای به عنوان رهبر جدید در جمهوری اسلامی اشتباه بزرگی بوده. در همین حال وزیر خارجه آمریکا میگه ارتش آمریکا عملیات نظامی در ایران رو به خوبی پیش میبره. به گفته مارکو روبیو هر روز که از این عملیات میگذره جمهوری اسلامی موشک‌ها و پرتابگرهای کمتری در اختیار داره و نیروی دریاییش در حال نابودیه. به گفته روبیو وقتی مأموریت آمریکا در ایران به پایان برسه جهان جای امن‌تر و بهتری میشه. میخوام یادآوری کنم که آمریکا در عملیاتی الان مشغول هست که داره یکی از بزرگترین حامی شماره یک تروریسم و گروگانگیری رو در جهان هدف میگیره و میخوام که همه ما یک لحظه درنگ کنیم، سکوت کنیم برای اینکه هم ابراز همبستگی و تسلیت داشته باشیم به 7 آمریکایی که در ساعات اولیه این عملیات جانشون رو از دست دادن. آمریکایی‌های بسیار شجاع و دیدید که 6 تا از اونها پیکرشون با تشریفات و کرامت به کشور آخر هفته بازگشته و همه ما قدردان و مدیون خدمات و شجاعت اونها هستیم و ابراز همبستگی میکنیم با خانواده‌هاشون در این لحظه بسیار دشوار، خانواده‌های این قهرمان‌های باور نکردنی و اتفاقهای حماسی و قهرمانانه پیوسته دارن میافتند. گاهی وقتا در رسانه‌ها مطرح نمیشن اما تأثیر دارن. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، مشخصه علیرغم اینکه جمهوری اسلامی در تلاش این جنگو به منطقه بکشه، منطقه رو به آتش بکشه، ایالات متحده دست کم تا این لحظه همچنان فکر میکنه که عملیات با موفقیت داره پیش میره. همینطوره. برآورد ایالات متحده این هست که در انتهای آنچه که الان دارن انجام میدن، در انتهای این عملیات، جهان و ایالات متحده جای بهتر و جای امن‌تری خواهد بود، به این معنا که اهدافشون محقق خواهد شد، به این معنا که آنچه که اونها مد نظر دارن اجرایی خواهد شد و به ثمر خواهد رسید. امروز 9 مارس سالگرد ربوده شدن مارک لوینسون هست در ایران و ایالات متحده این روز رو الان چند ساله که گرامی می‌داره. افرادی که گروگان‌های سابق بودن، آمریکایی‌هایی که در گوش و کنار جهان، حالا دست طالبان یا در ونزوئلا یا در روسیه یا در ایران، جیسون رضاییان هم امروز در این مراسم بود، اینهایی که اونجاها گروگان گرفته شدن، دعوت میکنه، صحبت میکنن راجع به این ماجرا. اما امسال خیلی فرد زیر سایه بحث جمهوری اسلامی و بحث جنگ بود. 1-2 روز قبل از اینکه جنگ آغاز بشه وزارت خارجه اعلام کرد که جمهوری اسلامی رو به عنوان دولت حامی بازداشت‌های ناعادلانه داره معرفی میکنه، دزیگنیت میکنه. اتفاق بسیار مهمی بود. ابزارهای حقوقی در اختیار دولت ایالات متحده میگذاشت تا با جمهوری اسلامی برخوردهای تندتری بکنه و الان این روز، این 9 مارس، اولین باری هست که جمهوری اسلامی با اون دزیگنیشن، با اون تعیین در میانه جنگ داره راجبش صحبت میشه. آقای روبیو میگه که اینها یک گروه تروریستی هستند که ابزارهای یک دولت دستشونه، یعنی پهپاد و موشک ابزارهایی هستند که یک دولت میتونه ازش بهره ببره، ولی اینها مثل یک گروه تروریستی افتادن به جان جهان. میگه همین الان نگاه کنید که کشور
کشورهای جهان رو چطور گروگان گرفتن، کشورهای منطقه رو چطور گروگان گرفتند و بسیار صحبتاش معطوف بود به جمهوری اسلامی و میگه ما امروز داریم مراسمی رو میگیریم که جمهوری اسلامی مستقیما درش درگیر هست. اما در صحبت‌هایی که کرد اهداف ایالات متحده رو هم از جنگی که داریم انجام میدیم، جنگی که او گفت که دختران و پسران ایالات متحده درش حضور دارن، اگرچه دوربین ها روشون نیست ولی دارن عملیات های بزرگی رو انجام میدن، اهدافشون از این عملیاتی که دارن انجام میدن رو اینطور توصیف کرد. بریم با هم بشنویم. اهداف این مأموریت خیلی روشنه و باید که یادآوری کنیم به مردم آمریکا همچنان که چرا این بزرگترین ارتش تاریخ جهان در این عملیات وارد شده. هدف ما اینه که نابود کنیم قابلیت این رژیم رو برای شلیک کردن موشک‌ها، هم با نابود کردن لانچرهاشون، نابود کردن کارخانه‌هایی که موشک‌ها رو تولید می‌کنن و نابود کردن نیروی دریاییشون. همه ما دیدیم تا اینجا که این رژیم مذهبی چه تهدیدی رو متوجه منطقه و جهان کرده. کل جهان رو گروگان گرفتن، دارن به همسایگانشون حمله میکنن، زیرساخت‌های اونها رو، زیرساخت‌های انرژی اونها رو، شهروندانشون رو، فرودگاه‌ها رو، سفارت‌ها رو. این یک رژیم تروریستیه و داره کارهای تروریستی میکنه. میبینیم که از سلاح‌های خودشون، از موشک‌های خودشون و پهپادهای یک طرفه استفاده میکنن برای زدن همسایگانشون و هدف مأموریت ما اینه که قابلیت اونها رو برای این کارها نابود کنیم و هر روز با نیروی بسیار قوی، با دقت بسیار بالا داریم این عملیات رو پیگیری میکنیم. مردان و زنان یونیفرم پوش ما دارن این عملیات ها رو انجام میدن. دوربین‌های زیادی فعالیت‌های اونها رو نشون نمیده، برخلاف تصاویر دیگری که از پایتخت‌های کشورهای مجاور دیدید، ولی به شما اطمینان میدم که نیروی مسلح ما داره کار رو به سرانجام میرسونه و هر روزی که میگذره این رژیم موشک‌های کمتری داره، لانچرهای کمتری داره، کارخانه‌اش نابود شده و نیروی دریاییش تارومار شده و وقتی که مأموریت به پایان خودش برسه جهان جای امن‌تری خواهد بود. ایالات متحده به دنبال تضعیف نظامی جمهوری اسلامی هست. الان در صحبت‌های وزیر خارجه آمریکا میشنیدیم بحث نیروهای دریایی، توان موشکی، توان هسته‌ای، مشخصا توان موشکی چه در حوزه تولید موشک، در لانچرها، در زرادخانه‌ها، اینها به تناوب در صحبت‌های حالا هم وزیر جنگ هم وزیر خارجه خودش رو نشون میده. ولی اینکه در نهایت در رابطه با کلیت جنگ ما به کدوم سمت بریم و یا اینکه کی این جنگ قراره به پایان برسه همچنان چیز روشنی وجود نداره، چه در صحبت مقامات چه در آنچه که در رسانه ها آمده. آقای ترامپ امروز یک گفتگوی رو با NBC انجام داده و راجع به نفت ازش میپرسن، اینکه نظیر آنچه که در ونزوئلا انجام دادن اینها بخوان نفت رو تصاحب بکنن. میگه هنوز زوده برای این حرف. روشنه که یک پلن و یک استراتژی روشنی وجود داره از نظر بازه زمانی و همه اون جزئیات که در اون بازه زمانی بحث نفت یا بحث‌های انرژی همچنان نمی گنجه و ما جزئیات بیشتری نداریم. در تحلیل ها هم واقعا اینجور چیزها رو نمیشه مطالعه کرد. فردا صبح قراره که پنتاگون یک کنفرانس خبری داشته باشه راجع به عملیات خشم حماسی، شاید اونجا جزئیات بیشتری منتشر بشه. امروز هم عصر به وقت ما اینجا در شرق آمریکا آقای ترامپ قراره که کنفرانس خبری برگزار بکنه. بحث نفت، افزایش بهای نفت امروز اینجا اولین روز این هفته است. افزایش قیمت نفت که بی سابقه بود از سال 2022 بسیار در رسانه ها بازتاب داشته، تکان دهنده بوده. بازار سهام، همه اینها باعث داره میشه که آقای ترامپ بخواد بیاد صحبت بکنه در کنفرانس خبریش و باید دید که بازه زمانی که اینها مد نظر دارند که الان آقای ترامپ میگه که بحث نفت هنوز راجبش صحبت کردن زوده، اون به چه ترتیبی خواهد بود. راجب رهبری هم باز آقای ترامپ یک اظهار نظر کوتاهی کرده راجب مجتبی خامنه‌ای فرداد و میگه که اشتباه کردند، فکر نمی‌کنم که خیلی دووم بیاره و اشتباه بزرگی کردن. این سه جمله رو آقای ترامپ گفته. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. مارکو روبیو در بخش دیگری از صحبت‌های امروزش گفت که در بحث گروگانگیری سازمان یافته در جهان هیچ گروه یا حکومتی به اندازه جمهوری اسلامی در این زمینه و همینطور در موضوع تروریسم خاطی و بد سابقه نبوده و واشنگتن دیگه نمیخواد این موضوع رو تحمل کنه.
کشورهایی که گروه‌های تروریست و رژیم‌های تروریستی مثل رژیم ایران بدونن که چه عواقبی متوجهشون است اگر چنین کنن. برای همینه که ما عنوان حامیان دولتی حکومتی آدمربایی رو مشخص کردیم که این عنوان رو به عاملان چنین جنایت‌هایی اطلاق کنیم تا عواقبش متوجه اونها باشه. برای همینه که فکر کنم اولین کشوری که همین عنوان بهش اطلاق شد همین رژیم تروریستی مذهبی در ایران بود، برای اینکه وقتی بحث گروگانگیری مطرح میشه هیچ خاطی بزرگتر از رژیم مذهبی ایران در تهران نبوده. اینها بدترین خاطی هستند، هم در حیطه تروریسم و هم در حیطه گروگانگیری. از همون روزهای اول بر سر کار اومدنشون اولین کشور و حکومتی هستن که ما به عنوان عاملان گروگانگیری دولتی فهرستشون کردیم. از همون ابتدا با سفارت ما شروع کردن و حالا پیام ما روشنه. آمریکا دیپلماسی گروگانگیری رو تحمل نخواهد کرد. ما این رژیم رو همواره و همچنان پاسخگو خواهیم کرد. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، در حالی جمهوری اسلامی رهبر سومش رو معرفی کرده که همه حرفایی که از طرف آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها داریم میشنویم مشخصه که هیچ بنایی برای کم کردن فشار ندارن و به نظر میرسه دیگه چاره‌ای هم ندارن، مجبورن تا آخرش جلو برن و هر شکلی که شده جمهوری اسلامی رو ساقط کنن. بله، با سلام خدمت شما فرزاد گرامی، بیننده و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. خب همونجور که گفته شد، ببینید از اول آقای ترامپ استراتژی مشخصی نداشت، به این معنی که یه موقع در مورد هسته‌ای صحبت میکنن، یه موقع موشکی صحبت میکنن، پهپادی صحبت میکنن. امروز آقای روبیو هسته‌ای رو گذاشت کنار، فقط در مورد موشکی و نیروی دریایی صحبت کرد. این ناشی از سردرگمی است که در اقدامه و دوم اینه که بعضی مواردی که پیش بینی نمیشد اتفاق افتاد. یک، اینا تصورشون این بود که با حمله احتمال زیاد با کشته شدن خامنه‌ای احتمالاً سیستم به سرعت دچار فروپاشی میشه. خب این اتفاق نیفتاد. نکته دوم این بود که فکر نمی‌کردن ایران در این سطح به کشورهای منطقه حمله کنه، هرچند که قبل از این جریانات آقای ایروانی در یادداشتی به سازمان ملل این موضوع رو گوشزد کرده بود. آقای خامنه‌ای هم گفته بود که ما جنگ و منطقه‌ای خواهیم کرد. به نظر میرسه اینا در این مورد هم متناسب با اون پیش‌بینی‌های لازم نکرده بودن. سوم، چرا این رو میگید آقای نامور حقیقی؟ ببخشید حرفتون قطع می‌کنم آقای نامور حقیقی، می‌خوام ازتون بپرسم چرا این رو میگین؟ چون به یاد داریم که مدت‌ها قبل از شروع جنگ اصلا یکی از دلایل تأخیر به نظر همین بود. کلی سامانه‌های پدافندی تاد و پاتریوت به منطقه بردن که همین الان بالاخره همین پدافندهاست که داره این کشورهای حاشیه خلیج و فارس تا اندازه زیادی از آتش جمهوری اسلامی نجات میده. بنابراین حدسشو میزدن تا حدودی. حدسشو میزدن، ولی من خودم فکر نمی‌کردم مثلا فرض کنید به قطر حمله کنن، چون قطر متحد، یعنی پولای ایران دست قطر. به دبی، امارات هم من فکر نمی‌کردم، به خاطر اینکه امارات گلوگاه تجاری ایناست. یعنی اگر امارات بخواد با اینا برخورد کنه در موضوع تجاری، ایران واقعا دچار بحران بنیادی خواهد شد. در مورد بحرین احتمال میدادم یا حتی کویت، ولی در مورد این دو تا کشور فکر نمی‌کردم این کار رو انجام بدن به خاطر خطراتی که داشت. خب همه اینا به نظرتون شرایط بازگشت ناپذیر نمی‌کنه؟ بله، چرا؟ ایران رفته تو بازی مرگ، ولی تو بازی مرگ که شما می‌بینید که قبلا هم گفتم بازی مرگ رو تعریف کردم که چه اتفاقی میفته، این شرایط بازگشت ناپذیر میکنه. ولی خب مشخص نیست که آمریکا و اسرائیل این روند رو تا کجا میخوان ادامه بدن. ببینید مسئله این است که این فقط نیازمند به یک نیروی زمینی است که بتونه رژیم رو تغییر بده. یعنی باید شما توی زمین نیرو پیاده کنید یا نیروهایی باشن در داخل ایران که اینا آماده باشن نهادهای سیاسی رو تیک اوور کنن. در غیر این صورت الان ببینید ایران تنها کشوری است که تمام پاسگاه‌های نظامی امنیتیشو زدن، ولی هست و داره ادامه میده. بنابراین تنها راهش اینه که باید نیرو پیاده کنن. معلوم نیست که آقای ترامپ بخواد سطح درگیریش رو اینقدر افزایش بده. من فکر کنم الان تصورشون این است که میرن به سمت اینی که تا اونجا که میتونن شهرک‌های موشکی رو بزنن با بی 52 یا بی 2 تا اونجا که میتونن، چیزی که آقای روبیو گفت.
و بعد ممکنه برن به سمت ساختارا هم بزنن و بعد رها کنن. طبیعتا اون کشور با یک مشکلات بنیادی هست، همسایگانی که دشمنشن، یعنی رابطه ایران با کشورهای عربی دیگه ترمیم نخواهد شد به نظر من، چون اونا دیگه وقتی یک بار شما بهشون حمله کنید همیشه احساسشون هست که شما میتونید بار دوم این کارو بکنید. و نکته سوم این است که مردمی که همین الانش هم ناراضی ان به خاطر سرکوبای خون دیما، یه وقت مشکلات اقتصادی هم هست، چالش‌های درون بلوک قدرت هم که حالا بخشش به خاطر بعد از انتصاب مجتبی خامنه‌ای الان خاموش مونده، بعد از این درگیری‌ها میاد بالا، چون اینا هم مشکلات حقوقی داره هم مشکلات عملیاتی. همه اینا یک بحرانی رو برای اینا ایجاد میکنه. حالا ممکنه اونا این کارو بکنن که تنفس بدن یا ارزیابی کنن و دوباره این مسئله حل کنن. سری قبل من گفتم بعد از جنگ 12 روز تا برنامه شما، ببینید شما این بحران رو یا باید به یک توافق پایدار حل و فصل کنید که ایران باید امتیازات بنیادی بده که بعید می‌دونم مجتبی خامنه‌ای حاضر باشه که همچین ترنی بکنه، یا بایستی توان جدید پیدا کنید که رابطه توازن قوا رو بتونه تغییر بده که اونم همچه امکان فعلا وجود نداره. در غیر این صورت اگر خاتمه موقتا پیدا کنه دوباره تکرار میشه تا یه جایی یک نفر کنار بکشه و چشم انداز بسیار به هم از این بابت تاریک. به نیروی زمینی اشاره کردید آقای نامور. حقیقی همین الان هم آمریکایی‌ها زمزمه‌شو دارن مطرح میکنن، ولی این نکته‌ای که شاید مهم باشه اینه که در همین اوایل جنگ اگر به یاد داشته باشید رئیس جمهوری آمریکا خطاب به معترضان به مردم ایران گفت فعلا در خانه هاتون بمونید، در موقع معید بهتون خواهیم گفت که بیاید بیرون و نهادهاتون رو بگیرید. همین چند دقیقه پیش ارتش اسرائیل اعلام کرده که از زمان شروع حملات 1900 نفر نظامی و فرمانده حکومت رو در ایران کشته. به نظر میسه که تعداد اینها هم داره بالا میره. نشون دادن اسرائیلی ها آمریکایی ها که عزم سیاسی برای ترور مقامات سیاسی رو هم دارن، کما اینکه خود خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی رو کشتن، الان بعید نیستش که حتی جانشین اون رو هم بکشن. آیا نمیشه تصور کرد شرایطی رو که با کم کردن توان موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی و ضربه زدن بیشتر به فرماندهان نه فقط نظامی بلکه سیاسی جمهوری اسلامی حکومت به جایی برسه که اون موقع بعد از مردم بخوان به خیابان‌ها بیان و نهادها رو بگیرن؟ بله میتونن بخوان، ولی معمولا در شرایط بمباران بعید میدونم جامعه بیاد، مضافاً برای اینکه حاکمیت سعی کرده هوادارهای خودش رو مسلح کنن و بله میتونه بره به سمت جنگ داخلی، میتونه فیلد استیت بشه. من بعید میدونم مثلا در یوگسلاوی هم 1 سال بعد از بمبارون مردم اومدن تو خیابون، فوری نیومدن. من بعید میدونم این تصوری که آقای ترامپ داره به این راحتی عملی بشه. مضافاً برای که ببینید اقدام اسرائیل و آمریکا غیرقانونیه. تداوم این اقدامات غیرقانونی خب مسئله پیدا میکنه. وقت شما حتی در مورد روسیه و اوکراین هم نمیتونید چیز بگید. مضافاً برای که ادامه وضعیت بیشترین سودش رو روسیه میبره، هم به لحاظ درآمدهای نفتی هم به لحاظ تضعیف موقعیت دفاعی اوکراین که اونم روش هست. و من فکر میکنم ممکنه چین و روسیه هم تو وضعیت جدید بخوان حمایت کنن از رهبری جدید، چون اونا نگران بودن که رهبری بیاد در ایران که غربگرا باشه. الان خب مسئلهشون تفاوت پیدا میکنه. به هر حال اون کاری که گفتن اگه بخوان انجام بدن میتونه حتما با چالش جدی روبرو بشه، برای که نیروی پاکار سیستم که 1900 نفر نیست، اینا باید چیزی حدود 300-400 هزار تا نفر رو از کار بیاندازند تا وقت بتونن نهادار تصفیه کنن حداقل. من فکر نمی کنم آمریکا و اسرائیل در این موقعیتی باشن که این کار انجام بدن. بعدم اون موارد اینجوری رو شما نمیتوانید با تکنولوژی پیشرفته اون تک تک بخواید این همه آدم بکنید. بنابراین من فکر میکنم راه حل خروج به این راحتی نیست. به قول آقای برژنسکی در مورد روسیه میگفت استراتژی خروج از جهنمه. هر وضعیتشو بگیرید قطعا تراژیک خواهد. حالا کی برنده خواهد شد بستگی به شرایط توازن قوا و چالش‌های جدی باشه. یعنی واقعیت ابهامه. میتونن تمام منابع و ظرفیت‌های حکومت رو بزنن، حکومت رو با چالش‌های بنیادی روبرو کنن، ولی تغییر نیازمند اینه که مردم ایران خودشون انجام بدن و اون معمولاً توی حالتهای اینجوری جامعه در حال مردم عادی کمی هراس دارن، جز اینکه تشکیلات و سازماندهی داشته باشن
که در حال حاضر ندارن. بله اگه سازماندهی داشتن و تشکیلات داشتن، اون حرفی که شما می‌زدید میتونست محقق بشه. ولی من مطمئنم چون حاکمیت اگه نتونه ترن کنه، این نکته کلیدیشه، نتونه به نیازها پاسخ بده، حالا اگر الان هم مسئله حل نشه، در آینده نزدیک دوباره با یک بحران بنیادی‌تری مواجه خواهد شد. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. در ایران حملات آمریکا و اسرائیل به تأسیسات نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی برای دهمین روز ادامه داره. علاوه بر مقرهای سپاه پاسداران در شهرهای مختلف، تصاویری از هدف قرار گرفتن ناوها و شناورهای متعلق به نیروی دریایی سپاه هم منتشر شده. بنابر گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، از دیشب شهرهایی از جمله تهران، کرج، اصفهان، شیراز، بوشهر و بندرعباس هدف حمله بودند. بخشی از این حملات رو با هم ببینیم. کرج زدن. یا خدا الله اکبر. شهر کرج همکنون تیراندازی پس از حمله اسرائیل. یه مقدار خونه ها ریختن. پایگاه سپاه پودر شد. بابا نو یا خدا. دوشنبه 18 اسفند ماه همین الان هوافضا را زد. همکارم نیکی محجوب از ایتالیا به ما پیوسته. نیکی، تعدادی از تصاویری که از ایران به دست ما رسیده رو دیدیم، با هم یه تصویری به ما بده که الان وضعیت رو زمین چطوره؟ ببین، اگه بخوایم بگیم امروز چجوری گذشت، باید بگیم در شهرهای مختلف، در تهران، در اصفهان، در اهواز، در کنارک چابهار، در بندرعباس، در زاهدان، در ابهر زنجان صدای انفجار اومده. تصاویر مختلفی ضبط شده از اینکه یا مقر نیروهای امنیتی سپاه بسیج زده شده، یا مثلا گفته شده دادگستری شهر قدس زده شده، ستاد خبری اصفهان زده شده، پایگاه سپاه در گلشهر کرج در شهر ری زده شده. از اون طرف گفته شده ساختمان سحاب پرداز که گفته میشه در خیابون سهروردی تهران، یکی از ساختمانایی که در حوزه فیلترینگ بسیار فعال بوده، امروز هدف قرار گرفته. یه سری تصویر داریم از یه سری شهرک اداری، اردوگاه منتظری و شهرداری در شهریار. همچنین حملات متعددی شده به مقرها و پایگاه‌های سپاه و بسیج که محل نگهداری پهپادها بوده، در کرج، در نظرآباد اندیشه، شهریار و همینطور در تهران. نکته‌ای که امروز ارتش اسرائیل ساعاتی پیش توی بیانیه‌اش اعلام کرده، گفته حملاتش امروز متمرکز بوده روی توانمندی‌های نظامی جمهوری اسلامی و زدن مقرهای سپاه و مقرهای پهپادی سپاه رو تشدید کرده. اون چیزی که توی گزارش ها میشه دید، حالا چون میدونیم دیگه الان یه سری محدودیت‌های خیلی جدی رو گذاشتن برای انتشار خبر در مورد اتفاقاتی که در شهرها میفته یا شهرهایی که تحت در حال این حملات قرار میگیرن، خیلی رسانه‌ها دیگه نمیتونن جزئیات بدن به خاطر محدودیت‌هایی که برشون اعمال شده. در نتیجه بر اساس اون چیزهایی که اندک اندک منتشر میشه گفت این حملات همچنان به همون شکلی که روزهای قبل بوده، حالا با یه درصدی میشه گفت کمتر، در یک ساعاتی صدای انفجارها بوده، در یک ساعاتی مثل امروز باز حجم انفجارها بیشتر بوده. اما اون چیزی که باید روش تاکید کرد اینه که خب مثلا یه تعدادی از خونه ها به گفته صاحبان اونها پنجره هاشون شکسته که اینها هزینه داره برای تأمین در حال ساختش.
نگرانی مردم تنها از این هستش، بر اساس آن چیزهایی که میگویند، اینکه امکاناتی که مقامات جمهوری اسلامی میگن به وفور در سطح شهر در اختیارشون هست، اون به وفور دروغه. مثل بنزین که بنزین رو نمیتونن مثل قبل بزنن، اون 30 لیتر رو کم کردن، ادعا کردن 15 لیتر، ولی وقتی مردم میگن میریم به جایگاه ها این امکان زدن 15 لیتر رو هم ندارن. یا در برخی از شهرهای کوچیکتر یا مثلا مناطق مختلف بر اثر حالا اینکه چقدر آسیب دیدن، یک سری مایحتاج کم هستش فردا و این شرایطی است که مردم دارن. اما از اون طرف چیزی که برای من خیلی میشه گفت توی این شرایط سختی که مردم هستن دلنشینه، این همیاری و همراهیه که مردم با هم دارن. مثلا یه سری از مراکز درمانی اومدن برای افراد مسنی و افرادی که بر اثر اضطراب به این مراکز مراجعه میکنن خدمات ارائه میدن، پول دریافت نمیکنن. گروه‌های مختلف جمع شدن دارن به افرادی که در هر حال در این شرایط نیازمند هستن و باید بهشون کمک بشه کمک‌های مالی میدن یا میرن براشون مایحتاجشون رو تأمین میکنن. از طرف دیگه اتفاقی که افتاده و باز باید به اون اشاره کرد این هستش که آدم‌ها توی شهرهای خودشون جمع شدن، گروه دارن سعی میکنن مثلا اگه کسی خونش آسیب جدی دیده یا سقفی بالای سرش نمیتونه داشته باشه یک امکانی بیافرینن. اون چیزی که مردم به داده هم رسیدن، نه دولتی که مردمش رو کشت، باعث جنگ شد و الان باز مردم رو تنها گذاشته و پی حمله و جنایاتی که در طول تمام این 40 اندی سال انجام داده. ممنونم از تو همکارم نیکی محجوب از ایتالیا. نماینده اسرائیل در سازمان ملل ساعتی پیش گفت که مجتبی خامنه‌ای ایده های رادیکال مشابه رهبر قبلی داره و اسرائیل هر کسی رو که این ایده های رادیکال رو ترویج بده هدف قرار میده. به گفته دنی دنن تغییر در رهبری ایران به معنی تغییر در سیاست‌های تهران نیست و به گفته او اسرائیل با هر گونه تهدید علیه امنیتش مقابله میکنه. متاسفانه این رهبر جدید به معنی همان روال و ادامه به همان فرمان قبلی است، همان ایدئولوژی و همان رویکرد و هر کسی که این ایدئولوژی را علیه ما پیگیری کند ما آنها را هدف قرار خواهیم داد. اما مردم ایران هستند که باید رهبر بعدی خودشان را انتخاب کنند. ما شرایط مناسب را برای آنها مهیا می‌کنیم، اما این مردم ایران هستند که باید به پا خیزند و رهبر خودشان را انتخاب کنند. در همین حال نماینده اسرائیل در سازمان ملل به همکارم مریم رحمتی در حاشیه نشست‌های کمیسیون مقام زن در این سازمان گفت وضعیت و رنج زنان ایرانی تحت حاکمیت جمهوری اسلامی از مسائلیه که جامعه جهانی باید فراموش نکنه و برای رفعش تمرکز داشته باشه. فکر می‌کنم تمام این هفته باید بر رنج و درد زنان ایرانی تمرکز می‌شد. به همین دلیل ما تصمیم گرفتیم برنامه‌مون رو تغییر بدیم. زنان در اسرائیل در 7 اکتبر خیلی سخت جنگیدند و رنج زیادی کشیدند، اما ما تصمیم گرفتیم تمرکز برنامه‌هایمان را بر وضعیت فعلی بگذاریم. فکر می‌کنم کل نشست کمیسیون مقام زن در سازمان ملل در این هفته باید روی این موضوع تمرکز کند. حکومت ایران عضو این کمیسیون نیست، اما به نظر من همه کشورها باید درباره این مسئله صحبت کنند. اینکه باید از زنان ایران حمایت کنیم و اجازه بدهیم اعتراضشان را اعلام کنند. خود مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل به ما پیوسته. مریم، بخشی از صحبت‌های دنی دنر با تو رو پخش کردیم. مشخصه که هیچ تفاوتی بین رهبر جدید جمهوری اسلامی با پدرش علی خامنه‌ای نمی‌بینه. همینطور فرداد، سفیر اسرائیل در سازمان ملل هم هفته گذشته و هم امروز در پاسخ به پرسش من در مورد مجتبی خامنه‌ای گفت که او هم مثل پدرشه و هدف قرار خواهد گرفت. دنی دنان گفت که اسرائیل معتقده که مجتبی خامنه‌ای همون خط و ایدئولوژی علی خامنه‌ای رو ادامه خواهد داد و به همین دلیل از نگاه اسرائیل میتونه تهدیدی برای این کشور باشه. او همچنین افزود که در این زمینه اسرائیل و آمریکا مواضع همسویی دارن، یعنی ایالات متحده آمریکا هم معتقده که مجتبی خامنه‌ای از علی خامنه‌ای فرقی نخواهد داشت و مطمئنا هدف بعدی اسرائیل و ایالات متحده آمریکا مجتبی خامنه‌ای خواهد بود. همین ساعتی قبل فاکس نیوز هم گزارش داده بود فرداد که دونالد ترامپ هم از انتخاب مجتبی خامنه‌ای به عنوان رهبر جدید رژیم جمهوری اسلامی رضایت نداره و به هر حال به نظر میرسه که اسرائیل و
آمریکا اونچه که بر اساس حرفای دنی دنان پیدا هست میخوان که کار مجتبی خامنه‌ای رو هم تموم بکنن و به هر حال کار نظام رو تموم بکنن و نمیخوان که این رژیم به گفته اونها ادامه پیدا بکنه. فرداد، حالا این اظهارات درست زمانی مطرح شده که گروهی از زنان ایرانی هم اینجا سفیر اسرائیل رو همراهی می‌کردن. این هفته کمیسیون مقام زن اینجا در مقر سازمان ملل در حال برگزاری هستش و امروز 2 مراسم جداگانه با حضور فعالان زنان ایرانی برگزار میشه. یکی برگزار شد و یکی هم در حال برگزاری هستش. زنان ایرانی کلاً عصبانی هستن، فعالان حقوق بشر و حقوق زنان ایرانی عصبانی هستن از اینکه سازمان ملل و جامعه جهانی کلاً اونقدر که باید به زنان ایرانی توجه نکرده و به اون سرکوبی که جمهوری اسلامی علیه زنان مرتکب شده توجه نمیکنه و این زنان ایران هستن که باید بیان اینجا به سازمان ملل در مراسم ها شرکت بکنن، در ایونت های حاشیه‌ای شرکت بکنن و صدای زنان باشن، زنان داخل کشور و زنان ایرانی که بیرون از کشور دارن تلاش میکنن که این سرکوب جمهوری اسلامی رو به اعضای جامعه جهانی برسونن. اونا صحبت میکنن در مورد محدودیت هایی که علیه زنان ایرانی وجود داره، در مورد اون آسیب هایی که جمهوری اسلامی طی دهه‌های گذشته به زنان ایرانی رسونده، مخصوصا به مناسبت روز جهانی زن. اینجا خیلی مهمه که این صدا برجسته بشه. میدونیم که در سال 2022 بود فرداد که با همینجا پوشش دادیم که جمهوری اسلامی با تلاش زنان ایرانی از کمیسیون مقام زن اخراج شد و حالا این زنان ایران هستند که این در واقع سازمان ملل رو در اختیار دارن در جریان این اجلاس و بتونن صدای واقعی خودشون رو نشون بدن و به گوش اعضای جامعه جهانی برسونن. من با راحله امیری صحبت کردم، یکی از قربانیان اعتراضات در ایران که چشم خودش رو در جریان اعتراضات از دست داده و امروز اینجا در سازمان ملل بود تا با اعضای جامعه جهانی دیدار بکنه و سخنرانی بکنه. بشنویم بخشی از گفتگوی من رو با راحله. ما امروز اومدیم سازمان ملل و من تو 2 تا پنل هستم در کنار زنان ایران و زنان اسرائیل برای اینکه خب دیروز روز زن بوده و این برنامه برای زنان هستن و قراره من نماینده مردم ایران باشم و صدای زنان ایران باشم. اینکه صدای مادرای عزیزی که سر مزار بچه‌هاشون رقصیدن و شاید دنیا ندیدشون و دنیا به نظر من چشماشون میبنده رو زنان ایران، روی مبارزه‌ای که ما میکنیم، روی زنایی که چشماشون تیر میخوره، بهشون تجاوز میشه، کشته میشن و دنیا نمیبینهشون. و من امروز اومدم اینجا که بگم که من به عنوان یک شاهد هستم. من از ایران اومدم، من در انقلاب زن زندگی آزادی توی ایران بودم، کف خیابونای ایران تیر خوردم و اومدم بگم ببینید ما رو، صدای ما رو بشنوید. فرداد، اینجا در سازمان ملل همه جا که راه میری و میبینی موضوع ایران مطرحه. قراره که شورای امنیت سازمان ملل 2 جلسه برگزار بکنه، یک جلسه اضطراری به درخواست کشورهای عربی و منطقه که در مورد حملات جمهوری اسلامی به کشورهاشون میخوان که جلسه برگزار بکنن و از شورا میخوان که به این وضعیت رسیدگی بکنه و جلوی حمله‌های جمهوری اسلامی رو بگیره. و یک جلسه دیگه هم در مورد حزب الله لبنان خواهد بود که حملات خودش رو پس از حمله اسرائیل و ایالات متحده به مواضع جمهوری اسلامی علیه اسرائیل شروع کرد و شورای امنیت میخواد به این موضوع هم رسیدگی بکنه. به هر حال هفته شلوغی رو پیش رو داریم اینجا در شورای امنیت و مقر سازمان ملل درباره ایران. برمیگردم به تو. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. رئیس جمهوری آمریکا میگه با نخست وزیر استرالیا درباره تیم ملی فوتبال زنان ایران صحبت کرده و بنا به گفته دونالد ترامپ 5 نفر از بازیکنان این تیم تحت حمایت قرار گرفتند و بقیه اعضا در راهند. دونالد ترامپ پیشتر وادار کردن تیم ملی فوتبال زنان ایران به بازگشت به ایران رو یک اشتباه انسانی وحشتناک خونده و گفته بود این افراد به احتمال زیاد بعد از برگشتن به ایران کشته میشن. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال 5 بازیکن تیم ملی فوتبال زنان ایران بعد از ترک اردوی تیم از کشور استرالیا درخواست پناهندگی کردند. همکارم رها پوربخش از استودیوی ما در لندن به ما پیوسته. رها، بیشتر به ما بگو در مورد اینکه چه میدونیم در مورد وضعیت اونها.
همونطور که اشاره کردید 5 نفر از بازیکنان تیم ملی فوتبال ایران بعد از بازی سوم و صبح امروز به وقت لندن هتل محل اقامتشون رو در گلد کوست ترک کردن و اطلاعاتی به ما رسیده که اونا خودشون رو به پلیس معرفی کردن و درخواست پناهندگی کردن. اما نکته‌ای که باید حتما اینجا اشاره بکنم، اطلاعاتی به ما رسیده که 3 یا 4 نفر از بازیکنان هم درخواست این رو دارن که بخوان در استرالیا بمونن، اما نگرانی‌هایی از بابت خانواده هاشون دارن و گفته شده که اونها تهدید شدن. خیلی هم این اطلاعات بیراه نیست، چرا که همین دقایق پیش امیر مهدی علوی سخنگوی فدراسیون فوتبال در گفتگوی تلویزیونی با لحنی تهدیدآمیز گفتش که قراره که همه کاروان تیم ملی ایران به ایران برگردن و ما با تمام خانواده‌های اونها در تماس هستیم. این یه جور شبیه به سیگنالیه که پیشتر مجری شبکه 2 مجتبی شهبازی گفته بود که باید با این بازیکنان شبیه به خیانتکارهای جنگی رفتار بشه و با اونها به این شکل برخورد بکنن. این تهدید هم بعد از اون اومد که در بازی اول برابر کره جنوبی حاضر نشدند زنان تیم ملی فوتبال ایران سرود جمهوری اسلامی رو بخونند و در سکوت و همراه با لبخند فقط همراهی کردند. اما بعد از اون یک سری اطلاعاتی رسید که تهدیدهای علیه خودشون، علیه خانواده هاشون اتفاق افتاده و تصاویری منتشر شد که در بازی دوم و سوم اونها مجبور شدن علاوه بر اینکه سرود بخونن حتی سلام نظامی هم به پرچم جمهوری اسلامی بدن. تصاویری منتشر شده از محمد رحمان سالاری که روی سکوهای ورزشگاه گلد کوست داره تلاش میکنه که این سلام نظامی رو ثبت بکنه و به ایران مخابره بکنه. خود فدراسیون هم ظاهراً در واکنش به صحبت‌های ترامپ بیانیه داده. فدراسیون فوتبال در واکنش به حرفای ترامپ اینجور صحبت کرده که فیفا رو خطاب قرار داده و گفته که باید فوتبال رو از سیاست جدا دونست. اما نکته‌ای که در این بیانیه بهش اشاره نشده که اطلاعاتی رسیده به ایران اینترنشنال که در هتل محل اقامت این بازیکنان در گلد کوست انقدر فضا امنیتی بوده که حتی پلیس فدرال استرالیا رو مجبور کرده که برخی از خبرنگاران و روزنامه‌نگاران رو از هتل به درخواست اعضای تیم حراستی فدراسیون فوتبال که در هتل حضور دارن از هتل دور بکنن. و چیزی که درش اشاره نشده اینه که اصلا این مسابقات زیر نظر کنفدراسیون فوتبال آسیا برگزار میشه و به فیفا خیلی ارتباطی پیدا نمیکنه. فکر میکنم اگر در مورد این پیش زمینه صحبت بکنیم که چه اتفاقی افتاد که اینقدر این مسئله برای رسانه‌ها در غرب و خبرنگاران حقوق بشری سوال پیش اومد، اینه که بعد از اینکه مجتبی شهبازی اون صحبت‌ها رو در شبکه 2 کرد، ما اینجا در ایران اینترنشنال صحبت‌های او رو به انگلیسی زیرنویس کردیم، برای خبرنگارهای مختلفی فرستادیم و از همون ساعاتی بعد از اینکه این صحبت‌های مجتبی شهبازی شنیده شد و دیده شد، موجی از حمایت را افتاد و برای رسانه‌های غربی باورناپذیر بود که در آنتن زنده و تلویزیون زنده جمهوری اسلامی میتونن ورزشکارانی رو از دور اینجور تهدید بکنن و خانواده‌هاشون رو هدف قرار بدن و خود بازیکنان رو جانشون رو هدف قرار بدن. و بعد از اون حتی پیش از این که اصلا این اتفاق که بخوام برن از هتل فرار بکنن یا درخواست پناهندگی بدن، وزیر خارجه استرالیا در یک بیانیه‌ای گفته بود که ما همراه با اعتراضات مردم همیشه بودیم، مردم در ایران همیشه بودیم و همه اتفاقات اینجا کنار همدیگه آماده هست، فقط به خاطر اینکه اگر کسی درخواستی بکنه بابت اینکه بخواد در استرالیا بمونه، ما حتما اون رو پذیرا خواهیم بود، اما نمیتونیم کسی رو به زور در استرالیا نگه بداریم. ممنونم از تو همکارم رها پوربخش از استودیوی ما در لندن. رئیس جمهوری ترکیه در واکنش به رهگیری موشک بالستیک شلیک شده از ایران به سمت خاک این کشور گفته با وجود هشدارهای صمیمانه اقدامات بسیار اشتباه و تحریک‌آمیز از سوی ایران هنوز ادامه داره. مدیر ارتباطات ریاست جمهوری ترکیه هم با هشدار درباره اقدامات تهدید کننده ایران در پیامی در شبکه اکس گفته موشک بالستیکی که از ایران شلیک شده و به سمت ترکیه در حرکت بود به موقع توسط سامانه دفاع هوایی ناتو در منطقه قازیانتپ رهگیری و منهدم شده. آنکارا گفته تهران نباید کاری کنه که در قلب و ذهن ملت ترکیه جراحت عمیق ایجاد کنه. درباره حادثه امروز بار دیگر با آنها یادآوری می‌کنیم که نباید بر اشتباه پافشاری و آن را تکرار کنند.
ما تحولات را با ناتو و دیگر متحدان خود بررسی و برای تقویت امنیت خود اقدامات لازم را انجام می‌دهیم و تدابیر اضافی اتخاذ خواهیم کرد. پس از رهگیری موشک اول و مقامات ایرانی هشدار دادیم، اما باید با تأکید بگویم که با وجود هشدارهای صمیمانه و دوستانه ما همچنان گام‌های بسیار اشتباه و تحریک‌آمیز برداشته می‌شود که دوستی ترکیه را به خطر می‌اندازد. رضا طالبی روزنامه‌نگار از برلین با ماست. آقای طالبی، جمهوری اسلامی تقریبا به تمام کشورهای حاشیه خلیج فارس و آذربایجان حمله کرده. در مورد ترکیه به خصوص با توجه به رویکردی که آنکارا در مقابل این نزاع از اولش و حتی از قبلش داشت، تصور بر این بود که شاید ترکیه رو دیگه کاری نداشته باشن، ولی الان به شکلی فزاینده می‌بینیم که هرچند هنوز چیزی اصابت نکرده، اما موشک‌های ایران به سمت آسمان ترکیه هم میره. بله، همونطور که شما هم اشاره کردید، خب روابط ایران با ترکیه یک روابط متفاوتیه و احساس میشد که برخلاف اینکه ما مرزهای دریایی با کشورهای حاشیه جنوب خلیج فارس داریم، در ترکیه و آذربایجان ما مرزهای زمینی داریم و خطرات تقابلاتی که صورت میگیره در حاشیه مرزهای شمال غربی کشور برای جمهوری اسلامی تبعاتش بیشتره. البته خب ترکیه به صورت کنترل شده رفتار کرد و چیز عجیبی که امروز بود این بود که ابتدا وزارت دفاع شروع کرد به بیانیه دادن، نه وزارت امور خارجه، هرچند که بعد از جلسه کابینه آقای اردوغان هم تلاش کرد که مسیج های لازم رو به جمهوری اسلامی بده. جدای از حرکت موشکی که در گذشته از همدان پرتاب شده بود و احتمالاً هدف قبرس بوده که برخی میگویم به علت تغییر بیپوینت هایی که انجام میداد احتمالاً منطقه جیهان و یا پایگاه انجرلیک مد نظر جمهوری اسلامی ایران باشه که نیروهای امریکایی با SM-3 اون رو زده بودن و این مهمات در درتیول هاتای افتاده بود. موشک امروزی هم در منطقه قازیانتپ افتاد. اما مسئله اینجاست که به علت اینکه موشک‌ها در خارج از جو مورد هدف قرار میگیرن، خب جو جزء آسمان اون کشور حساب نمیشه و پرتابه‌های SM-3 که از ناوگان دریایی شلیک میشه در کمترین سرعتی که این موشک‌ها در خارج از جو، یعنی مثلا خارج 200 تا 300 کیلومتر دارن که 7 کیلومتر میرن، در اونجا انجام میشه که طبق بیانیه وزارت دفاع ترکیه هم این مهمات و یا تکه هایی از این موشک در خاک ترکیه فرود آمده. یعنی به طور دقیق هم نمیشه گفت که باید بررسی ها انجام بشه که وارد آسمان ترکیه شده یا نه، چون مسئله پرتابه‌ای که به موشک خورده خارج از جو بوده. در کنار اون شما آذربایجان رو هم اشاره کردید. حملاتی که بدین صورت داره انجام میشه، اگرچه شاید از لحاظ منطق آخرالزمانی سپاه پاسداران در حملاتی که به حاشیه کشورهای حاشیه خلیج فارس که ابتدا مشوش بود بعد به صورت مکانیکی و منظم در راستای هدف انرژی قرار گرفت، اما در شمال غربی هیچ مفهومی رو نداره. یعنی من تلاش میکنم که منطقی برای این کار بیابم که چرا جمهوری اسلامی ایران تلاش داره که به ترکیه که عضو ناتو است این حملات رو انجام بده و یا به جمهوری آذربایجان که در حاشیه مرزی قرار داره به اختلافات اونها بسیار زیاده است. من تاکنون نتوانستم جز توجیه از این داشته باشم که برخی از نیروهای سپاه پاسداران مثل آن انشقاقی که در درون سیاست و نیروهای نظامی دیده میشه تلاش رو بر این دارن که مثل فرمان نرونی که در آلمان بعد جنگ جهانی دوم بود هم منطقه رو با آتش بکشن و هم خودشون. ممنونم از شما. رضا طالبی روزنامه‌نگار از برلین. رئیس کمیسیون اروپا با اشاره به اختلاف دیدگاه‌ها درباره کارزار نظامی آمریکا و اسرائیل علیه حکومت ایران میگه هیچ کسی نباید برای جمهوری اسلامی ناراحت بشه و اشک بریزه، چرا که این حکومتیه که دست به کشتار مردم ایران زده. همزمان رئیس جمهوری فرانسه هم در سفری به قبرس با اعلام همبستگی با این کشور حمله به این کشور رو حمله به اروپا توصیف کرده. امانوئل مکرون در این سفر وعده اعزام 2 ناوچه جنگی به دریای سرخ رو داده و گفته پاریس با همکاری‌های متحدان اروپایی و غیر اروپایی یک مأموریت کاملا دفاعی دریایی رو تشکیل میده. علی حسنپور خبرنگارمون از برلین به ما پیوسته. علی، به شکلی فزاینده رهبران اروپایی دارن روی کردی بسیار تند در مقابل جمهوری اسلامی میگیرن، حتی با اینکه بعضی از اونها در مورد قانونی بودن این حمله تردیدهایی رو مطرح میکردن. دقیقاً همینطوره فرداد. سفر امانوئل مکرون به این کشور هم در واقع در چارچوب
مأموریت مشترک کشورهای اروپایی برای حفاظت از قبرس در برابر حملات احتمالی از سوی جمهوری اسلامی انجام شد. میخوام به یک نکته اشاره کنم. میدونیم که یکی از مشکلات اساسی در شرایط فعلی عبور نفتکش‌ها از تنگه هرمز هست، مسیری که تردد در اون حالا به شدت کاهش داشته. دلیل اصلی اون هم در واقع موضوع ناپایداری وضعیت امنیتی در منطقه هست. از سوی دیگه شرکت‌های بیمه هم اعلام کردن که در صورت بروز حادثه یا حمله به این کشتی‌ها مسئولیتی برای جبران خسارت نمیپذیرند. حالا مکرون اعلام کرده که فرانسه در حال برنامه‌ریزی برای ایجاد یک مأموریت دریایی دفاعی با همکاری متحدان اروپایی و غیر اروپایی هست، مأموریتی که هدف اون در واقع همراهی و اسکورت نفتکش‌ها و کشتی‌هایی هستش که از تنگه هرمز عبور می‌کنند. مکرون در واقع گفته که همچنین اعلام کرده که استقرار نیروهای این کشور در دریای مدیترانه، دریای سرخ و تنگه هرمز تقویت خواهد شد. به گفته او این حضور میتونه شامل 8 ناو جنگی، 1 ناو هواپیمابر و 2 ناو بالگرد، در واقع ناوی که از روی اون بالگرد بلند میشه باشه. او وعده داده که 2 ناو جنگی به مأموریت دریایی اروپا در دریای سرخ هم اعزام میشه و تاکید کرده که این اقدامات در چارچوب عملیات دفاعی انجام میشه که خب این مسئله این موضوع رو روشن میکنه که تمامی اقداماتی که فرانسه و متحدانش دارن انجام میدن ماهیتی کاملا دفاعی داره. میدونیم که ناو جنگی نوردراین وستفالن آلمان هم حالا در قبرس مستقر شده. همزمان ترکیه هم 6 فروند جنگنده F-16 و سامانه‌های دفاعی هوایی رو در شمال قبرس مستقر کرده و گزارش‌ها نشون میده که بریتانیا هم بخش قابل توجهی از هواپیماهای نظامی خودش رو در حال حاضر در قبرس مستقر کرده. اما در همین حال میخوام اشاره کنم به اتحادیه اروپا. اتحادیه اروپا نسبت به پیامدهای گسترده این بحران هشدار داده. فوندرلاین رئیس کمیسیون اروپا گفته که مردم ایران شایسته آزادی و حق تعیین کننده آینده خودشون رو دارن و تاکید کرده که درگیری‌های منطقه‌ای در خاورمیانه میتونه به اروپا هم سرایت بکنه. او اشاره کرده به سیاست‌های منطقه‌ای تهران و گفته که جمهوری اسلامی از طریق نیروهای نیابتی خودش که خب میدونیم به موشک و پهپاد مجهز هستن در سراسر منطقه ویرانی و بی‌ثباتی ایجاد کردن. فوندرلاین همچنین تاکید کرده که برای حکومتی که در واقع مردم خودش رو سرکوب میکنه نباید اشک ریخت و اتحادیه اروپا هم باید برای دفاع از منافع و امنیت خودش با قاطعیت بیشتری عمل بکنه و سیاست خارجیش هم باید با این واقعیت‌های جدید جهانی تطبیق پیدا بکنه. در همین حال نگرانی‌ها درباره پیامدهای اقتصادی این جنگ هم به ویژه قیمت انرژی افزایش داشته، با اینکه کمیسیون اتحادیه اروپا اعلام کرده که تامین انرژی در اروپا در حال حاضر پایدار هست و کشورهای عضو ذخایر اضطراری نفت رو برای 90 روز در اختیار دارن. در همین راستا هم کوتاه بگم ساعتی پیش ولادیمیر پوتین اعلام کرد که حالا روسیه آماده هستش که در صورت درخواست کشورهای اروپایی نفت و گاز در اختیار این کشورها قرار بده. ممنونم از تو علی حسنپور، خبرنگارمون از برلین با ما. در همین حال با افزایش بیش از 25% قیمت نفت در بازارهای جهانی و ادامه نگرانی‌ها درباره آینده این بازار، رویترز میگه کشورهای عضو گروه 7 قرار طرح آزادسازی مشترک ذخایر اضطراری نفت رو امروز مورد بررسی قرار بدن. دالغا خاتینوغلو، کارشناس انرژی از باکو، با ماست. آقای خاتینوغلو، انرژی به خصوص نفت با رشدی باور نکردنی هر لحظه داره قیمتش بیشتر میشه. از بشکه $100 عبور کردیم. رئیس جمهوری آمریکا میگه که فکر میکنه که این افزایش قیمت موقتی خواهد بود و باز خواهد گشت، اما الان دست زدن به این ذخایر استراتژیک نشون میده که به نظر میرسه کشورهای عضو گروه 7 غربی ها نگرانند که این بحران انرژی ادامه دار باشه. بله، با درود. در واقع کشورهایی که کشورهای کشور صنعتی جهان و در مجموع 32 کشوری که عضو آژانس بین‌المللی انرژی هستند روی هم رفته 1,200,000,000 بشکه ذخایر دولتی استراتژیک دولتی نفتی دارند
و میخوان 300 میلیون تا 400 میلیون بشکه از اون رو آزاد کنن. در واقع میخوان 30% از ذخایر دولتی نفت رو راهی بازارها بکنن. اینجا دو تا نکته وجود داره، این که تنگه هرمز روزانه محل عبور 20 میلیون بشکه نفت بود. یعنی اگر این ذخایر آزاد بشه به این معنی هست که فقط به عنوان مسکن برای 2 تا 3 هفته میتونه کارایی داشته باشه. اون هم اولا به عنوان مسکن، نه اینکه چاره کار باشه، و دوم اینکه بعد از چند هفته بایستی همین میزان نفتی که اینها آزاد کردن رو دوباره جذب ذخایر استراتژیک خودشون بکنن. یعنی اگر جنگ ادامه پیدا بکنه، بیشتر از 3 هفته طول بکشه، یا بدتر از اون ایران اگر تأسیسات نفتی کشورهای همسایه رو بتونه بزنه و چشماندازی برای احیای حجم صادرات نفت خاورمیانه وجود نداشته باشه، حتی اگه تنگه هرمز هم باز بشه، ما شاهد دوباره رشد چشمگیر قیمت‌های نفت خواهیم بود. موضوع فقط هم نفت نیست دیگه، طبیعتاً تأسیسات LNG قطری ها هم کاملا تقریبا از عملیات متوقف شده. اونها هم بخش بزرگی از انرژی جهان رو تامین میکنن. مابقی کشورهای حاشیه خلیج فارس هم بالاخره برای رسوندن انرژیشون به مابقی دنیا مجبورن از تنگه هرمز عبور بکنن. آیا واقعا ظرفیتی الان وجود داره در همین ونزوئلا، در ایالات متحده، حتی فدراسیون روسیه که با تحریم‌های زیادی مواجه هست که این خلأ حتی اگر موقتی باشه انرژی در خاورمیانه رو بتونن جبران کنن؟ بله، در مورد نفت گفتم یه مسکنی حداقل وجود داره، اما در مورد گاز، در مورد کودهای شیمیایی، در مورد گوگرد، مثلا قطر 20% سهم در تجارت LNG دنیا داره، یعنی سالانه 120 میلیارد متر مکعب گازش از گاز مایع قطر از تنگه هرمز میگذشت. الان در همین روزها ما به ذخایر زیرزمینی گاز اتحادیه اروپا نگاه میکنیم، به کمترین سطح از سال 2022 رسیده، کمتر از 30% پرشدگی دارن و عملا یعنی جایگزینی برای گاز قطر وجود نداره. و حالا نفت، محصولات نفتی و گاز گفتیم سهمی 20% دارن در اما وقتی نگاه میکنیم مثلا به اوره، به کودهای شیمیایی، به گوگرد، اینا سهمی 30 تا 35% در تجارت جهانی دارن. ما در فصل کاشت هستیم، الان میبینیم که کودهای شیمیایی قیمتش بسیار بسیار افزایش پیدا کرده. همچنین گاز در الان اتحادیه اروپا تقریبا قیمتش بیشتر از 2 برابر شد. چقدر نگرانی وجود داره در مورد سرنوشت چاهای نفتی؟ چون میدونیم که اگر خود تولید متوقف بشه ظاهراً احیای اونها هم پیچیدگی‌های زیادی داره. بله، مثلا عراق و کویت 70% تولید نفت خودشون رو کاهش دادن. اگر تنگه هرمز باز بشه اینا میتونن دوباره خیلی راحت در از چند روز نه بیشتر تولید نفت خودشون رو احیا بکنن. قطر یه مقدار طول خواهد کشید اما اون هم به هر حال احیا خواهد شد. اما اگه ایران تأسیسات نفتی اینها رو مورد هدف قرار بده، چشمانداز کوتاه مدتی برای احیای تولید اونها نخواهد بود و لذا ما با قیمت‌های مزمن بالا در بازارهای جهانی بایستی دست و پنجه نرم کنیم. ممنونم از شما. دالغا خاتونوغلو، کارشناس انرژی از باکو با ما. قبل از پایان برنامه بگم که در ترکیه در واکنش به این حملات موشکی جمهوری اسلامی سفیر جمهوری اسلامی در آنکارا رو احضار کرده. به این ترتیب میرسیم به پایان این بخش از پوشش ویژه ایران اینترنشنال در برنامه 24، اما برنامه‌های دیگر در ساعت‌های پیش رو همچنان پوشش جنگ رو در ایران اینترنشنال ادامه خواهند داد.